افزایش میدان کشت سبزیجات و پالزی‌ها و پرورش زیرین پلانگگی آنها برای فراوانی بازار کشور و غنی‌گردانی بودجه خودروی خرد و میانه جمهوری زمینه مساعد فراهم می‌آورد. این است که دهقانان خودروی خرد و میانه تابع جماعت به نام اکرم حسن فی نوحه شهرنو سال تا سال میدان کشت سبزیجات و پالزی‌ها و دیگر نوع زراعت‌های بروقتی را موافق طلبات بازار داخلی و بیرونی زیاد نموده فایده خوب به دست می‌آورند. پرورش نوع‌های گوناگون قلفینه، پمیدور و بادرینگ و سیرپیاز و گلکلم را عین حال میتوان در میدان‌های کشاد خواجگی دهقانی مشاهده نمود. در این خواجگی دهقان 20 تا گرمخانه تشکیل کردگی هستیم. 10 تا بادرینگ، 10 تا پمیدور. من قریب 1.5 ماه میشد که بادرینگ فروخته درآمد گرفته هستیم. حالا قریب 1.5-2 ماه دیگه نصیب کرده باشه بادرینگ پمیدور میفروشیم. برای حاصل ناز گرفتن فقط مهنت ناز کردن در کار. وقتش که دورش پاروش تید آبش نگاه کنید. من دیده چیزی که دیده است حاصلاش خدا بشکر ناس. ولی خدا بشکر حالا 1-2 ماه بادرینگ میچینیم. حاصل ناکش بد ناس. من اره همین گرم خانه مرا خد بچه‌ام کلین کار میکنه 3-4 کس زندگیمان بد نه درآمدمان بد نه. ما همین حرکت کرده هستیم که من شهر خودمان دوشنبه را من حصار و شهر و بازاراش پمیدور بادرینگ به نرخ ارزان که تامین کردن حرکت داره. در مجموع در موسم امسالت تا امروز در حدود جماعت دهاتی به نام اکرم حسن فی نوحه شهرنو در میدان نزدیک به 100 گکتار پرورش سبزیجات و پالزی‌ها در میدان‌های کشاد، گرمخانه‌ها و زیر پلانکه‌ها برآمده شده است و کشت این نماد محصولات کشاورزی ادامه دارد. دهقانان جماعت دهاتی اکرم حسنوف در میدان 180 گکتار کشتی گندم، 312 گکتار کشتی سبزیجات پمیدور، 76 گکتار کارتوشکا، 70 گکتار بادرینگ و دیگر نمود سبزیجات کشت کردند. عین حال دهقانان مسئله در با جمع‌آوری حاصل بادرینگ، قلفینای، پمیدور آغاز نمودند. استحصالات هر روزه قریب در پایتخت کشورمان محصولات را روانه کرده می شود. دهقانان جماعت ما کوشش میکنند که برای تامین نمودن امنیت عضوخواری سهمگزار باشند. مشغولیت اساسی مردم جماعت دهاتی به نام اکرم حسن فی نوحه شهرنو کشاورزی بوده. با نظرداشت امکانات ساکنان کوشش می‌نمایند که رشد استحصال محصولات تر و تازه را افزون نموده در تامین امنیت عضوخواری کشور سهمی ارزنده گذارند. با این مقصد هر وجب زمین حاصلخیز از جانب دهقانان زحمت‌کش این منطقه ثمرناک استفاده برده می‌شود.